سلام، نایده آج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. اگر رابطه درست و سالمی با همسر یا پارتنر عاطفیمون داشته باشیم، نشونه هایی که میخوام تو این ویدیو بگم رو حتما داریم. پس اگر رابطتون براتون مهم هست این ویدیو رو حتما ببینید. قبل از اینکه موارد رو بگم خدمتتون یه عذرخواهی بکنم. من یه مدتی حدود 2 ماهی تولید محتوا نداشتم. فعالیتام کلاً در همه جا کمتر شده به خاطر مشکل دیسک کمری که داشتم و استراحتی که باید انجام میدادم. عذرخواه همگی هستم. خب من مواردی که لیست کردم و میخوام خدمتتون بگم با توجه به مطالعه کتاب‌های متعدد و تجربه سالیان زیاد فعالیتم در این هیته هستش. مورد اول و مهمترین مورد که نشون میده ما تو رابطه درستی هستیم و مسیر رو نسبتاً داریم سالم پیش میریم با همسر یا پارتنر عاطفیمون اینه که با هم حرف بزنیم، بلد باشیم گفتگو بکنیم، بدون اینکه تبدیل به دعوا و تنش بشه بتونیم با هم چند دقیقه در روز صحبت بکنیم یا راجع به یه موضوعی وقتی میخوایم تصمیم گیری بکنیم توان اینکه بدون تبدیل شدن اون موضوع به بحث و تنش گفتگو بکنیم با هم دیگه خیلی مهم و تعیین کننده هستش. مورد بعدی اینه که گاهی وقتا جر و بحث یا بگو مگو داریم و این خیلی طبیعیه. یعنی یه رابطه نرمال حتما توش اختلاف نظر وجود داره. خب دلایل زیادی داره، تو ویدیوهای قبلی گفتیم. فقط کوتاه این رو بگم که ما دوتا آدم متفاوتیم با جهان بینی متفاوت، با تجربیات متفاوت، با طرز فکر، تربیت و موارد مختلفی که کنار همدیگه اومدیم که یه زندگی مشترک رو تشکیل بدیم با تفاوت‌های زیادی که داریم. پس خیلی طبیعیه، خیلی نرماله که سر موضوعهای ما به تفاهم نرسیم یا به سختی به نقاط مشترکی برسیم و نیاز باشه که بگو مگو بکنیم، بحث داشته باشیم. منظورم مثلا دعواهای شدید و درگیری ها نیستش. پس خیلی طبیعی هستش که ما جر و بحث و بگو مگو توی رابطه داشته باشیم، البته به اندازه و اذیت کننده نباشه. خب ناشی از این جر و بحث ها مورد بعدیه. پس گاهی وقتا هم از هم دلخور میشیم. گاهی وقتا به خاطر اون جر و بحث ها و گفتگوها هستش و گاهی وقتا هم به خاطر اینکه حواسمون به نیازها یا خواسته های همدیگه نیست. پس این خیلی طبیعیه که تو رابطه ای که هستیم گاهی وقتا برای چند ساعت یا 1-2 روز از شریک عاطفیمون دلخور باشیم. مورد بعدی که نشون میده رابطه سالمی داریم اینه که جذابیت جنسی داریم هنوز برای هم. شاید 5 سال، 15 سال، 25 سال یا بیشتر از رابطه ما داره میگذره، ولی میدونیم که این قسمت یکی از آیتم های مهم و نگهدارنده زندگی زناشویی هستش. براش وقت میذاریم و هنوز برای همدیگه جذابیت جنسی داریم. مورد بعدی اینه که میتونیم با هم بخندیم و یا اینکه با هم شوخی بکنیم. یعنی خیلی خوب حد و مرزها رو میدونیم، خط قرمزهای همدیگر رو میشناسیم، ولی اجازه داریم که با همدیگه شوخی بکنیم و با هم بخندیم. مورد بعد اینه که پای خانواده ها رو برای مداخله باز نکردیم. یعنی از روزهای اول، ماه‌ها یا سالهای اول رابطه میدونستیم که نباید توی اختلاف نظرها یا تنش‌های اگر پیش میاد از خانواده ها کمک بگیریم، به خاطر اینکه این اجازه رو داریم بهشون میدیم با کمک گرفتن یا مطرح کردن، سری دست به تلفن شدن و صحبت کردن، داریم این اجازه رو بهشون میدیم که خب پس در موارد بعدی شما میتونید نظر بدید، میتونید مداخله بکنید. پس زمانی ما مسیر سالمتر و درست‌تری رو پیش رفتیم که این اجازه رو به خانواده ها ندادیم. حواسمون به یه موضوع مهمی باشه. شاید ویدیو رو دوست داشته باشید تا انتهای ویدیو همه موارد رو ببینید و بعداً بخواید به رابطه خودتون امتیاز بدید. یه وقت دچار ایدئالگرایی و کمالگرایی نشیم توی رابطه. قرار نیستش که تمام این موارد رو رابطه من و شما داشته باشه. پس شاید تعدادی از این موارد رو رابطه شما نداشته باشه یا بعضیاش رو وقتی داره به صورت کامل و تمام نیست. یعنی ما دنبال یه رابطه پرفکت و بی ایراد و بی نقص نیستیم. عرض کردم دچار کمالگرایی یه وقت نشید. تعدادی از اینها رو ما میخوایم توی رابطه داشته باشیم. مورد بعدی اینه که اجازه داریم به راحتی مخالفتمون رو در بعضی از موارد، بعضی از موقعیت ها نشون بدیم. پس ترس از اینکه قضاوت بشیم، ترس از اینکه طرد بشیم، ترس از اینکه ما رو دوست نداشته باشن یا ترس های
روانشناختی دیگر رو نداریم توی رابطه و خیلی راحت بدون سانسور کردن خودمون مخالفتمون رو با احترام به همسرمون یا طرف مقابلمون نشون میدیم. مورد دیگه اینه که اجازه میدیم در زمانهای ناخوشایند زندگی، در زمانهایی که احوالمون خوب نیست، در زمانهایی که افکار منفی سراغ ما میاد، حال بدی ها، ناخوش احوالی ها، اجازه میدیم که همسرمون ما رو ببینه. یعنی نگران این نیستیم که حالا موهامون آشفته است، رنگمون پریده است، یا افکار منفی داریم، یا افکار مثلا تنفرآمیز نسبت به خانوادهمون یا کسی داریم. همون ترسایی که عرض کردم قسمت قبل سراغمون نمیاد. ترس از اینکه بعداً قضاوت نشیم، ترس از اینکه تحقیر نشیم، یا ترسای روانشناختی دیگه سراغ ما نمیاد و ما میتونیم راحت باشیم جلوی همسرمون و اجازه داریم که خودمون باشیم. مورد بعدی اینه که به دنبال اصلاح اساسی فکر، حس یا رفتار همدیگه نیستیم. یعنی من میدونم که خودم رو، خود واقعیم رو همسرم پذیرفته، منم خودش رو، اون چیزی که دیدم رو پذیرفتم. البته این منکر این نیستش که حتما نیاز هستش که ما تلاش بکنیم برای اینکه ورژن بهتری از خودمون داشته باشیم و وقتی همدیگر رو دوست داریم اصلا حتما تلاش میکنیم برای اینکه اون اختلاف نظرهایی که داریم رو به یه حد اشتراک برسونیم، یا اگر یه رفتاری، یه فکری رو همسر ما توی ما دوست نداره، سعی میکنیم به خاطری که دوستش داریم اون رفتار رو دیگه انجام ندیم. اصلا منکر این نیستیم، ولی در کنارش این رو داشته باشیم که خودمون هستیم توی رابطه. به اصطلاح نقش بازی نمیکنیم، یه آدم دیگه ای نیستیم، یا مثلا بعضیا انگار توقعشون اینه که کلا فونداسیون رو به هم بزنی و از نو بسازی. اینطوری نیست رابطه ما. مورد بعدی اینه که در بحران‌های زندگی میتونیم رو همسرمون حساب کنیم. یعنی پیش اومده و دیدیم که به اصطلاح پشتمون رو خالی نمیکنه، شخصیت حمایتگر و ساپورتیوی داره. حتی اگر مثلا از هم دلخور بودیم، ناراحت بودیم، ولی با یه تماس خودش رو تو شرایط اضطراری رسونده و تجربه‌ای که ازش داریم تجربه یه آدم حمایتگر هستش. شما که تا اینجای ویدیو رو دیدید، یعنی اینکه خانواده براتون خیلی مهمه. یعنی اینکه میدونید دیگه تو این روزگار با این آسیب‌های اجتماعی زیاد و شدیدی که داره خانواده رو تهدید میکنه نمیشه آزمون و خطا کرد، باید دانش و آگاهی داشت. من پیشنهاد میکنم بعد از اینکه ویدیو تموم شد حتما به پلیلیست کانال ما سر بزنید و اونجا از پوشه زناشویی ویدیوهای مفید و کاربردی که هست برای حل تعارض‌ها، پیشگیری از خیانت و خیلی ویدیوهای علمی خوبی اونجا هست. حتما اونها رو ببینید. از کامنت‌های ویدیو میتونید متوجه بشید که چقدر ویدیوها کاربردی و مفید هستن. متشکرم. دو مورد دیگه مونده در انتها که بگم خدمتتون. یکیش اینه که ما احساس امنیت داریم وقتی توی رابطه سالمی هستیم، توی رابطه درستی هستیم، احساس امنیت میکنیم. یکی از پایه‌ای ترین اصول امنیت اینه که ما مودی رفتار نمی کنیم. تکلیف رابطه مشخصه، تکلیف طرف مقابلمون مشخصه. یعنی تو موقعیت‌های یکسان متفاوت رفتار نکردیم که همسر ما یا پارتنر عاطفی ما مشخص نباشه تکلیفش که الان تو این موقعیت این شخص میخواد چی کار بکنه و سطح اضطرابش بره بالا و احساس ناامنی بکنه. پس رابطه‌ای درسته که ما توش احساس امنیت داریم. و آخرین مورد شنونده خوب بودنه. برای همدیگه شنونده خوبی هستیم. دقت کنید با مورد اول که عرض کردم گفتگو تفاوت داره. اونجا حرف زدن هستش، اینجا شنیدنه. مخصوصا ما خانم ها خیلی مهمه برامون که چند دقیقه در روز توسط همسرمون شنیده بشیم. ویدیویی داره بهتون پیشنهاد میشه، حتما اون رو ببینید. در مورد مهارت و اسکیل بسیار کاربردی شنیده شدن هست و اونجا توضیح دادم خدمتتون خیلی علمی و کاربردی که قوانین و اصول خوب شنیدن چیه. چون ما شنیده شدن رو باید یاد بگیریم، تو محیط هم یاد میگیریم یا توی خونمون یاد گرفتیم. اگر یاد نگرفتیم الان این ویدیو میتونه خیلی کمک بکنه.